یکی از فرایض بسیار بسیار مهم که در دنیا متاسفانه روز به روز کم رنگتر داره میشه و وظیفه همه به عنوان یک واجب عینی، چون من فیه الکفایه کم هست، واجب است مسئله دفاع از امیرالمؤمنین صلوات الله علیه. امیرالمؤمنین یک شخصیت بی نظیر بعد از پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله هستن. امیرالمؤمنین کسی هستن که قرآن کریم تعبیر کرده ازشون به و انفسنا، نفس پیغمبر خدا هستن. 5 سال حکومت کردن در اون زمانی که حکومت‌ها غالباً پر از مظالم و دور از فضائل بود. هم قبل امیرالمؤمنین بعد پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، هم بعد امیرالمؤمنین، معاویه ها و یزید ها و مروان ها و بنی امیه ها و بنی العباس ها. در این وسط این حکومت امیرالمؤمنین صلوات الله علیه که حکومت جهانی بود، نوشتن نصف المعموره، معموره اون زمان تقریبا نصفش تحت حکومت امیرالمؤمنین بود. خاورمیانه به استثنای شام که دست معاویه بود و تا عمق اروپا تا عمق آفریقا تحت حکومت امیرالمؤمنین بود. 1400 سال قبل، بخورده بیشتر، 1401 سال قبل. امیرالمؤمنین یه جوری حکومت کردن و به ولاتشون هم می نوشتن، اونها را امر می کردن که تاریخ یک دونه کشته سیاسی در ایام حکومت امیرالمؤمنین نقل نکرد.